برنامه مشیری هستم در خدمت شما. برنامه سرزمین جاوید رو اجرا میکنم. امروز روز سه شنبه است و ششم از ماه مارس، نه اپریل، مارس. بله، هر شب که در روزهای سه شنبه در خدمت شما میپردازیم به تاریخ جنگ جهانی. امشب مطالبی دیگر هست، البته خدمتتون عرض میکنم، چون چه وقتی باشد میپردازیم به دنباله موضوع شروع جنگ جهانی، یعنی حمله هیتلر و ارتش آلمان به لهستان. اجازه فرمایید که یک غزل از حافظ خدمتتون تقدیم کنم. میفرماید: خستگان را چو طلب باشد و قوت نبود، گر تو بیداد کنی شرط مروت نبود. خستگان را چو طلب باشد و قوت نبود. بله، ما جفا از تو ندیدیم و تو خود نپسندی اون که در مذهب ارباب طریقت نبود. خیره اون دیده که آبش نبرد گریه عشق، تیره اون دل که در او شمع محبت نبود. دولت از مرغ همایون طلب و سایه او، زون که با زاغ و زغن شهبر دولت نبود. دولت از مرغ همایون، هما در واقع پرنده رحمت، کس نیاید به زیر سایه بوم، ور همای از جهان شود معدوم. این در عمل پیداست که مغلطه است، یعنی از نظر ما، عمل کرده ما، که ما رفتیم زیر سایه بوم که چه عرض کنم، زیر سایه لاشخورها. کس نیاید به زیر سایه بوم، اون کس، بله، کسی که دارای پرنسیب است و به هیچ قیمتی اونا رو زیر پا نمیذاره، بله، هرگز زیر سایه بوم نمیرود. اما ما که بالاخره هستیم دیگه، باید زندگی کنیم، حالا چه فرقی میکنه. یکی نوشته بود که آقا حالا شما میگید رای ندن، حالا یه عده شیرینی ندارم بخورن شب عیدی، میرن میخورن، رایشون هم میدن. ببینید حد درک ما از قضیه رای تو کجاست؟ کس نیاید به زیر سایه بوم، ور هما. اینا ملت آلمان رو گفتن، بله، مثلا مردم ژاپن. کس نیاید به زیر سایه بوم، ور هما از جهان شود معدوم. خب، دولت از مرغ همایون طلب و سایه او، زن که با زاغ و زغن شهبر دولت نبود. گر مدد خواستم از پیر مغان، عیب مکن، شیخ ما گفت که در صومعه همت نبود. چون طهارت نبود، کعبه و بتخانه یکیست، نبود خیر در اون خانه که عصمت نبود. حافظا علم و ادب ورز که در مجلس شاه، هر که را نیست ادب لایق صحبت نبود. صحبت عرض کردم باره یعنی همنشینی، این لغات فارسی خب تغییر کرده، صحبت یعنی نشست و برخاست، همنشینی. خب چند مطلب خدمتتون بگم. یکی اون که آخوندهای افغانستان جمع شدن، آخوندهای محترم. ببینید آخوند محل خیر و برکته، نه که فرض کنین آخوند شیعه ها، آخوند سنی، آخوند نمیدونم عرض کنم یهودی، آخوند مسیحی، اینا محل ارتجاع و عقب افتادگی و بدبختی و بیچارگی انسان است. یعنی اگر جهان در دست آخوندها بود، ما امروز یک قرص آسپرین هم نداشتیم. میگو بروید قازورات گاو جمع کنید تا اونها رو معالجه کنید، در حدیث آمده است که اینجوری بود است. سکسولوژیشون هم که میتونید نعلین زرد به پا کنید، وضعتون درست میشه. بله، یا نوره رو بیارید بو کنید، آیه بخونید، درد مرض. اگر جهان در دست آخوند بود، یعنی به طور عموم عرض می‌کنم، اگر در دست دین بود، چون دین ارتجاعیه، هیچ دینی نیست که مرتجع نباشه. دلیلش هم اینه که این دین‌ها قدیمی هستن. در قدیم هم میگه دانشی نبود، اینا چسبیدن به یک مش سخنان عرض کنم که بیهوده و گفتن اینها رو خدا گفته است. اگر که جهان در دست، کما اینکه اروپا تا در دست دین بود،
این بیچاره اروپایی از همه دنیا عقب افتاده تر احمق تر بودن. باری آخوندهای افغانستان آمدن و یک رئیسی هم دارن، همیشه اینا یه شیخ المشایخ هم دارن، یک نامه نوشتن مفصل بردن پیش حمید کرز، حمید کرزی، که برابر آیه 33 یا 34 سوره نساء، حالی که عرض میکنم یا 34 بستگی داره که شما بسم الله الرحمن الرحیم رو یک آیه حساب بکنید یا نکنید. اگر نکنید 33 الرجال قوامون علی النساء، اونجا بله یعنی مردان برتری دارن به زنان. قرآن هم معنیش همونی که میگه، تفسیر نفرمایید. من دیدم بعضی دوستان میشینن آسمان به ریسمان گفتن قرآن ما چنین نیست. آقا قرآن شما چنین نیست چه معنی میده؟ یه قرآنی هست که همون 1 میلیارد اندی یه جور دیگه فهم، شما یه جور دیگه فهمیدی. قرآن ما این رو نمیگه. مثلا اگه میگه برین مثلا قتل نفس کنید سر گردن رو بگیرین، منظورش این نیست که برین سر گردن رو بگیرید، که منظورش این برین توی غاری بنشینی اونجا. به وقتی گفتن آقا سر گردن رو چرا نگرفتی، میگه آقا من با بزرگترین دشمن که نفس اماره است مبارزه میکنم. این کارا رو عرفا میکرده. از بس خشن بود این داستان، به خصوص در قرن ششم ما تفسیرهای غریب و عجیب داریم از قرآن، آسمان و ریسمان. مثلا مولانا میگوید علی آدم که نمیکشه، وقتی میکشه زنده میکنه. حالا ببره از زن بچه اون که این آقا سرشونه بریده بپرس ببینیم زنده شده بود، آقا خرج بچه‌هاش میدا. باری در همین گرفتاری ما واقعا یکی دوتا نیست، خیلی عمیق‌تر از یه حرف هست. که برابر سوره نساء خدا گفته است که هر شبت که مرد از زن باید برابر، این اتوبوس ها جدا، مدارس جدا، زن حق نداره تنها بیاد تو خیابان، به جهت اینکه بایستی محرم شرعیش همراه باشه. حالا شما ببینید که یه مملکتی آمده جنگ رو انداخته اونجا، این میزان خرج اینقدر آدم کشی و صدمات انسانی و اینها، اون طالبان نکبت رو بیرون کردن، اندیشش هست. ولی بیچاره آزادی خواهی افغانستان، این زنان فرزانه افغانستان گفتن آقا طالبان رفته علی الظاهر، اندیشش موند. این کد خدای کابل هم که کاری ازش نمیاد، بیچاره چاره هم نداری. میگوید که بله این علما نگهدارنده دین هستن و خلاصه خیلی کارشون درسته و اینها. حالا معلوم نیست که اینا چه به روز مردم بیاورن اگر دوباره این آخوندها و این طالبانی ها به افغانستان مسلط بشوند. وای به روزگار این شجاع. این یه موضوع بود خدمتتون میگم. موضوع دیگر این که بزرگان اسرائیل آمدن به آمریکا و سر و صدای زیادی که آقا ما نمیتونیم منتظر بشیم، ما آقا اختیارمون دست خودمان است. اینها یه ایپکی هم هست، بزرگترین دستگاه لابی شاید تاریخ آمریکا، یعنی میگن از CIA بزرگتر هست. و پیش از این عرض کردم تنها گروهی که آمدن به این آمریکا برای کشورشون کار کردن یهودیا بودن. بقیه ما عرض کنم که کجا خوش است، اونجایی که دل خوش است. دلمون خوشه بالاخره، اینجا هم آب و هواش خوبه، هم پولمون در میاریم، زندگی میخوام چه کنیم حالا ایران خراب بشه. چه فرق میکنه ما دنبال بیزینس و کار خودمون باشیم؟ دیده نشده که 4 میلیون آدم بیاد خارج این همه توفیق داشته باشه، هیچ اثری از آزادی خواهی و تندوستی درش نباشه. خیلی عجیبه واقعا. باری این در ایپک سخنرانی آقای اوباما و از نتانیاهو و نتانیاهو هم عرض کردم یه چند سالی است میکنن. آقای نتانیاهو حالت خوبه؟ میگه ایران به قدنج است. میگه آقا شام بفرمایید، میگه ایران به قدنج است. این شعارش، این شعار آقای نتانیاهو راه افتاده که ما میخوایم جنگ کنیم، شما جلو ما رو نگیرید و ما میخوایم جنگ. حالا میخوام خدمت شما این مطلب رو بگم. اگر که این نظر مخلص هست، من نمیدونم نظر شما چگونه است، حالا بعضی از هموطنان دیدم زنگ میزنن میگن که آقا ما اون بمبا رو ماچ میکنیم، ما نوک این بمبای اسرائیل رو ماچ میکنیم تو سر ما، شر اینو راحت بشه. این تصور اشتباه است هموطن، این خطاست. اگر اسرائیل به ایران حمله بکند برای اینکه 4 تا بمب اینجا و اونجا، اولا اسرائیل که توان استراتژیک نداره که بخواد که این زیرزمین‌ها و این تشکیلات ایران بخواد نابود بکنه، جز این که این چند آدم سیاسی که پیدا شده است در مملکت ما و یه حرکاتی هست یک سره نابود بشد و این موضوع دموکراسی آزادی در مملکت ما 20-30 سالی به عقب بیفتد شد. یک زمانی آمدن این عرض کنم عوامل استبداد سابق مثل اون اویسی و داردسته رفتن خدمت برادر صدام. حالا شما فکرش بکنید جنرال یک مملکت، 100 بار من این رو گفتم، 500 بار دیگه هم خواهم گفت، اگه خسته شدید میتوانید که ببخشید من،
جنرال من ندیدم. جنرال یه مملکتی گوشت و پوست و استخوانش درجه سربازی 4 ستاره ارتش بودی بیاد بره اینقدر خیانت در وجودش رسوخ کرده باشه بره نوکری صدام بکنه بیاد آدرسا رو بده و حمله کنید شما بگیرید اونجا رو ما همین چیزی هم به شما میدیم با هم نصف میکنیم. قولی داده بودم به صدام حسین دیگه. همچین پدیده ای رو ما در تمام تاریخ سراغ نداریم. باری این صدام حسین که حمله کرد آخوندها رو محکم کرد، چون صدام با کشورشون مملکتشون اینا اون مایه رو نداشت که بخواد ایران تسخیر کنه، که به خصوص در اون رودگار ایرانی ها ایستاده بودن یک امید به آینده، یک شور انقلابی. امید بزرگترین چیز است، در دلها زنده شده بود. صدام حسین آمد و عرض میکنم که این تعداد آدم ها کشته شدن و اون خائنین هم کشته شدن و عرض شد که آخوندها محکم شدن، شهدا درست کردن و حلقه معاونین شهدا و سپاه پاسداران و دار و دسته محکم تر شدن، جوانای ایران هم به کشتن دادن و قتل عام کردن. اگر اسرائیل بخواد به ایران حمله کنه این بدترین واقعی است که ممکن است اتفاق بیفتد. از نظر مخلص که خدمت شما نشستم، چون عرض شد که مرتب میگوید که ما صبر نمیتوان بکنیم، اینا دارن اتمی میشوند و اتمی بشوند چنین و چنان میشوند و اینها. البته این همش سفاهت اون رژیم هست، اگر نه خود اسرائیل بیشتر از 350 بمب اتمی ذخیره کرده در اونجا. اونجا رو ذخیره نکرده که عرض شد که تماشا کنه که خب این اسرائیل هم ببینه که موجودش در خطره، حتما از اینا استفاده میکنه. باری این یک موضوع بود. اما مطلب اصلی که میخواستم خدمت شما عرض کنم اینجا امشب این ماهیت این سید محمد خاتمی است که من امشب واقعا چه کار داشتم نمیخواستم خدمتتون بیام، اما ترسیدم که اندکی دیر بشه و من گفت کنونت که امکان گفتار هست بگو یه برادر به لطف و خوشی، که فردا چو پیک اجل در رسد به حکم ضرورت زبان در کشی. سعدی بزرگ فرمود. بگم این نقش این مردک رو ببینید، این چگونه آدمی است، این از کجا آمده، چه میخواد. اندکی میخواستم در بابی این خائن ترین آدم به ملت ایران من این آقا رو میشناسم، گرچه این واژه خائن رو به کار بردم خیلی واژه قوی است، اما این هست. خجالت هم نمی کشه، این فکر نمی کنم که به این فکرها باشه و اون مایه لیاقت و ارزه و دلاوری داشته باشه که یه هفتیری از یه پاسدار بگیری بره خودشو بکشه، نوره بخوره خودشو بکشه، بقیه آبرو خودش خریده، یه چند مثقال نوره استرکنین نمیدونم سمی چیزی بخوره و بمیره شاید یه آبروی برای خودش کسب بکنه. میگن آقا این آدم از بس کسافتکاری کرد و به مردم خیانت کرد این مایه نیکی در نفسش بود که تحمل نکرد، نوره خور خودش کشت. این چه میگه، این چه میخواد این آدم؟ نگاه کن، اولا که دائم خندانه و من نمیدونم علت خنده این آدم چه چیزیست، برای چی میخنده، خنددار در ایران چه چیزی هست. از ابتدا که آمده میخنده، حالش هم میخنده. یاسر عرفات به خاطر دارین؟ بله، سید محمد خاتمی. دو بار خدمت شما عرض کردم که این آقا نمیدونم کتابدار بود، میرزا بنویس کجا، آقا این آقا که مرد سیاست نیست که. آقا شما شمشیر رو نمیتوانید از حلبی بسازی و ببندید به کمرتان بروید به میدان جنگ با جنگ کنید. لوله اسلحه رو نمیشوند از چوب فیب ساخت رفت میدان جنگ. این آقا یه حلبی بوده، ذاتش حلبی بوده. آقا این لیاقت نداشته، لیاقت سیاسی از ابتدا نداشته. این آقا نم کتابداری میکرد، نم چیکار میکرده. بعد دوستی میگفتن که خود این آقا گفته است آقا ما که رأی نمیآوریم، حالا یه 200,000 تایی هم رأی بیاوریم میریم به این آقایون میگوییم که این 200,000 تا رأی رو ما آوردیم، بالاخره در این مملکت همه هم راضی نیستن تو که شما فکر میکنید. اما غافل از این که پیش از این آقا فکرها رو بکنه مردم ایران بیزار بودن از حکومت ملا و آخون، به خاطر داریم، به خاطر دارید در اون انتخابات مشهور و نمایندگی آقای ناطق نوری که شغلش روزخانی بود. عرض کردم که دوست ما دکتر اسفندیاری میگفت این من روزه میخوند منزل ما، همین ناطق نوری گفت که مادرم ازش پرسید خب تکه تکه میخوندن روزه ها رو، مثلا از عباس میبردن به میدان کار تموم نمیکردن که باز بیانیم مفتی بخورن پولی بگیرن.
گفت مادرم پرسید که آقای نوری حالا هفته چه کرد، این هفته چه میگی؟ گفت اون هفته علی اکبر انا ببردیم به میدان، الان داری میرین در میدان. این آقا شغلش این بوده. حالا آمد این نماینده شد، آقای رهبرم گفت آقا این نماینده ماست و فلان، یعنی گمانشون بر این بود که مردم پشتیبان این حکومت هستن. و ناگهان چی شد؟ 22 میلیون رای به این آقا دادن، یک مرتبه قشو قلندون شد به قول قدما. آقای خاتمی قولها داده بود، من به یاد دارم در انتخابات کمپینی که میکرد حضور بانشاط جوانان، میگوید مملکت دموکراسی لازم داشت، آقا آزادی دموکراسی فلان اینا. این حلبی که شمشیر کرده بودیم رفت وارد میدون شد، به سپر نخورده کج شد، هنوز به سپر دشمن آشنا نشده روی هوا کج شد، شکست از دستم. آمد آقا من غلط کردم، منظور من آزادی نبود که، دموکراسی چه معنی داره؟ دموکراسی اسلامی یعنی قاذورات خوشبو. فراموش نکنید منو میبخشید بعض اوقات لغات تند به کار میبرم، از شما خیلی عذر میخوام، اما فکر میکنم که گویاست بعضی چیزا. باری این آقا آمد و نمیدونم دو کتکی خورد زدنش، اون یارو سر علی اینو کتک زد، بچگیش تو سرش میزده، نمیدونم داستان چه هست. ما با آقا که چیزی نگفت. چند روزی بود که عرض شد که این ماجرا اتفاق افتاده بود، آمدن یک زن و مرد آزادی خواه کهنسال بالای 70 نمیدونم چند سال با چاقو تکه تکه کردن به فرمان سیدعلی خامنه ای و بیت رهبری. این رب بالا سر جسد گفت اینا لزومی نداشت کشتن اینا. اینو من قبلا هم گفتم، چون این کلمات بر ذهن من که نقش فی الحجر نقش بسته، نمیشود فراموش کرد. گفت اینا که لزومی نداشت اینا رو بکشن، نه اظهار تأسفی ما در چهرش دیدیم، نه اظهار خشم و خروشی دیدیم. پنداری که رفته بالا سر دوتا جسد گوساله معذرت میخوام، اینا که لزومی نداشت میکشن، یعنی که یه عده هستن که لزومن اونها رو باید کشت، اما اینا از کار افتاده بودن. یه پیر مردی بوده مرحوم فروهر رو میگم و خانومش، آدم بزرگوار و تندوست، شهروند اون مملکت، این آقا، همین آقا. حالا ما این حرفا رو زدیم، یه دیگه نه آقا در زمان خاتمی اصلاحات فلان. چه اصلاحاتی؟ به چه درد میخور؟ کسی که با یه سیلی فرار کرد از میدان با 22 میلیون پشتیبان، نگاه کن. بعدش هم اون ملعون منحوس که خدا میداند چند هزار از بچه های وطن ما رو سوزانید و کشت، استخوانهاشون رو خورد کرد، تیرباران کرد، من اظهار تأسف کرد که این سردار اسلام بود. اون لاجوردی منحوس نکبت رو اگر که عرض شد که آیشمن ایران، اگر عکسش رو پیدا میکنی بره، زاری کرد برو بدون توجه به همه کسانی که از اون مردک کتک خورده بودن، برادرانشون رو از دست داده بودن، بچه هاشون رو کشته بود، چه ناله ها به آسمان بود در زندان ها از دست این فلان فلان شده فاشیست بی مغز خوناشام که رفتن در بازار نمچه میکرد بسنش به مسلسل کشتنش. این آمد اظهار تأسف کرد، اینم نشانه دیگرش. این چرا گورش رو گم نمیکنه از صحنه بره بیرون؟ و آورده بودن که آقا اصلاح طلب صحبانه بین تمدن ها، گفتگو بین تمدن ها. آقا یه مش وحشی که جمع شدن در ایران سر میبرن آدم میخورن، معترضان رو اون سوی مرزها میرن سر میبرن، این مدنیتی مگر هست که گفتگوی بین مدنیت؟ یه دفعه خارجی هم به این چاه سید محمد افتاده بود، یکیش کلینتون بود با همه تشکیلات آمریکا، از بس نادانن این آمریکایی‌ها. عرض کردم این آمریکایی یعنی خود آمریکا به مثابه یه بچه 7-8 ساله است که قلدری یک مثلا پهلوان پاتخت رو داره، یه مش بزنه شکم رودات میاد بیرون، اما عقل نداره درست حساب. سیاست مداراشون خدمتتون عرض میکنم، اونقدر هست که این کشور دارای یک قانون اساسی پیشرو و یک سیستم سیاسی درست رو بنیاد کردن 20 سال پیش، همه کبکبه و نمیدونم حشمت این مملکت از اون سیستمه، از سیستمه. آدم ها میان که عقل روزمره ندارن. کرد. اما این آقای کلینتون هم با اون هوشش و اینا به دام این افتاده بود.
چند ساعت نشست پای سخنرانی این آقا که بعد بره تو کوریدور با این آقا دست بده. این آقا زد به مسترا، دستور آقا بزن به مسترا تو خلا، بیت الخلا، شیخ این راه خلا رو خوب بلده نخوند، شیخ بزن به بیت الخلا، قایم شو اونجا بشین در ببند بگو من یه وسط دارم تا این بره خونش. زد به خلا تا کلینتون بیچارم شد. همین بچهای مجاهد رو توی لیست ترور گذاشتن و کشتیگیر به ایران فرستادن و نمیدونم هزار یک کار دیگه، 12 کار برای ایران کرد. این سید محمد خاتمی گفته و گفته توی تمدن‌ها آخوندا مزوزی کار خودش نمی‌کرد. این شده بود دلال آدمکشی و جنایت. از این آدم من نفرت دارم، من شخص به عنوان شهروند ایرانی. بعد موضوع جنبش سبز شد، لاجوردی رو پیدا نمی کنی خودت زحمت نده. موضوع جنبش سبز شد، آمدن رو به دستور آسد علی خامنه ای بردن رو ریپ کردن، کشتن، زدن، سرکوب کردن. 5-6 میلیون آدم آمده بود بیرون. آقا حرفش هم این بود که نه توهین میکرد، نه شیشه میشکست، نه نمیدونم تایر آتش میزد. آقا این رأی که ما دادیم کو؟ ما رأی مو دادیم به این موسوی یا به این گفه احمدی نژاد چه کار از اومده بیرون. کشتن، اون جنایات فجیع رو کردن. این آقا رفت گفت که این رهبر مردم رو ببخش، رهبر مردم رو ببخش. این مرد عرض کنم بی ننگ، ننگ رو نمیشناسه این آدم، آدم ننگ رو نمیشناسه. آخرین عملش این بوده که رفته رأی داده. شما فکرشو بکنین، اصلاح طلبها یا در زندانن یا گریزانن. اساسا اون چه اصلاح طلب در ایران بوده، آقا این انتخابات رو تحریم کرد، این سید محمد رفت رأی داد، باورتون میشه؟ ما قدیم وقتی میگفتن خیانت به ایران، معمولا در سالهای 40-50 اندکی قبلش کیانوری در نظر متصور بود. کیانوری، خب کیانوری نمیدونم نوکر روسا بود، حالا هرچه بود نماینده روسا بود. همه میدانستن که نقشه روسا، نقشه نهایی روسا از موضوع حزب توده چه چیزیست؟ آن است که یه روز اینا قدرت به دست بگیرن و بگن که برادران روسی به ما کمک کنین، اونها به نام سوسیالیسم و کمک به جنبش‌های سوسیالیسم محرومان لشکر بکشن، مثلا ایران رو تسخیر کنن. قرارم نبود چیزی به اینا بدهن. عرض کردم استالین هیچ قولی به این خائنین نداده بود. گفتون آقا شما وقتی مملکتتون جهان وقتی که مثل ما شد، شروع کردن به گونی پوشیدن و برج خوردن و به سعادت رسیدن، شما هم به سعادتتون رسیدین، چیزی لازم ندارین دیگه، بیشتر از این همین وقتتونه، اینم مزد کارتون. ما دیدیم بعضی مملکتشون خیانت میکنن، نمیدونم سیکرت یه موشکی چیزی میفروشن، یه 100 میلیونی، 100 هزار دلاری چیزی میگیره، اینا مجانی میکرد، مجانی کردن. کیانوری چه شکلی بوده عکسشو ببینم. بله همین آقا، این آقا کیانوری نوه همون خائن معروف، نمیدونم پسرش نوهش شیخ فضل‌الله نوری اگه اشتباه نکنم. این آقا به عرض کنم چهره خیانت بود. یعنی وقتی گفتن خائن، این کیانوری وارد کردن، همین داره دست کیانوری و توده ای ها. حالا باز من هی معترضه عرض میکنم، بسیاری از انسان های شایسته و وطن دوست و رقیق القلب متعهد به امور اجتماعی من توده ای میشن. اما وقتی میگویم توده ای، سرانشون رو عرض میکنم، خیانتی که اینا به مملکت کردن هنوز کتابش در نیومده. نه که یه کتاب بایستی در بیاد و اینها، نه، سالا بایستی تحقیق بشه. بعد اینها در واقع اینها کاری که کردن، این دربار رو تبدیل به مستبد کردن و رفته رفته موضوع دربار رو از مردم بیشتر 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 فاصله انداختن. هر عملی هم که میشد یا اینا درش دست داشتن به خاطر اینا انجام میشد. سرکوب ها، تیرباران ها،
خب بالاخره رژیم گذشته دست نشون کودتا رو انداخت در ایران، برای این بود جلو روسا رو ما باید بگیریم. مثلا سیاست آمریکا عرض کردم، آمریکا رو معلوم کرد که جلو روسا رو باید بگیریم، وقتی که آقای ترومن تن در نداره که همین فروی همین مردک رو نشون بدین لطفا، یا آقای لاجوردی. ببینید این آدم کشی هست که در تاریخ در کنار آدم کشان بزرگ و پاشیست های معروف نامش خواهد بود. این آقا لاجورد کنار اون حاجی آهنفروش و اینا بچه ایران رو می کشتن در زندان ها و شکنجه می کردن به جرم اعتراض به عرض کنم این حکومت رو بسیار بسیار عقب افتاده. یعنی آقای لاجوردی است. این آقای خاتمی برای این گریه میکن. مرسی آرتان جان. باری اینا داستان این حزب، باری این کیانوری عرض کردم هر اتفاقی در ایران میافتاد یا برای اینا بود یا واسه دسیسه اینا بود، یه چیزی از اینا درش بود. مثلا همین کار بیمزه ای که مملکت ما رو برشکست کرد، اون رژیم رو هم ساقط کرد، اصلاحات ارضی. آقا اصلاحات ارضی یعنی چی؟ از طرز اینا بود. میخوای به کشاورز زمین بدی؟ زمین ایران که ته نداره، برو چهار تا چا بزن کشاورز رو ببر زمین بده. چرا آمریکا خودی اصلاحات ارضی نمیکنه پدر جان؟ از ترس آمریکا، از ترس اینا، معذرت بخشید، از ترس اینا و برای کسب رضایت آمریکا. یعنی میخای در واقع این مملکت رو از زمین کشیدن با این برنامه، و کشاورزی هم که ورشکست کردن به اعتبار خودش. از ترس اینا تشکیل ساواک، سرکوب، اینا نقش اینها درش باید دید. این کار کیانوری و عوان انصارش بوده. کارنامه خیلی پلیدی دارن. بعد در روزگار ملی شدن صنعت نفت، دشمنی با نهضت ملی اینا، بعد سر کله خمینی پیدا شده، پشتیبانی از خمینی. باورتون میشه اینا چه خائنینی بودن؟ خلخالی رو هم همین داره دسته کیانی رو احسان طبری دانشمند بزرگ اینا و اینا خلخالی رو کرده بودن. اونا فکر میکردن آخوند میشه گول زد. اینا رو باش گفتن وقت ما رسیده. ما حالا که میگوییم که این خلخالی نماینده ما، بعضمون درست میشه، رفته رفته ما قدرت رو میگیریم و چنین و چنان میکنیم، روسا رو دعوت میکنیم از این حرف، کاری که قدیم باید بکنیم حالا میکنیم، غافل از این که ان الله خیر الماکرین. آخوند پدر مکر و حیله است. پدر تو میخوای آخوند گول بزنی؟ هر کی خواست آخوند فریب بده خودش به چاه افتاد. کارشون این بوده. بعدم اومدن عرض شد که گفتن آقا به ما ثابت شد. آقای احسان طبری رفته بودن دیدنش در زندان، دو کتاب گذاشته در عظمت اسلام عزیز، اونجا داره سخنوری میکنه و کتاب میخونه در رد فریدون آدمیت و احمد کسروی، این رجال بزرگ مملکت و صادق هدایت، کتاب مینویسه، التماس میکنه، زاری میکنه. آقای احسان طبری اینا بودن. این چهره خیانت بود، این سابا کن اینا خیانت کار. اما این سید محمد خاتمی از اینا در گذشته به جهت اینکه عرض شد که هم دولت میدونست اینا خائنن، هم مردم حتما زیر نظر ساواک هم بودن و اینا. اما کسی که ملتی اعتماد خودش رو به او کرد و اختیار خودش رو در دست او داد و به او تکیه کرد در مضیقه این چنین و بعد به مردم خیانت بکنه، این میلیون ها بار از کیانوری خائن‌تر این سید محمد خاتمی. خیلی دوستان من از این دفاع میکردن. ای کاش من میتونم دستم روز اولی که این آقا رئیس جمهور شده بود اینا، این جلد دو بار گفتن کاش پیدا کنم من اون نوار رو بیارم خدمت شما نگاه کنم. مهمان میبودی بودم من، چند نفر دیگری هم بودن، جامعه شناس و نمیدونم چی و فلان، اون چنون سینه میزدن برای خاتمی. حالا همون رفتن کتاب نوشتن در رد خاتم، در رد اصلاح طلبی. از ما پرسیدم که آقا بنده شاگرد کمترین شاگرد تاریخ این مملکت هستم، یک کم هم آخون رو میشناسم، محال هست که فلاح و صلاحی از زیر عمامه بیرون بیاد
و این هم مثل بقیه از فرقی نداره. حالا در جزئیات کارها ممکن است چیزایی، اما وقتی برسیم به مشکلات عمده که برمیخوریم به قوانین اسلام و احکام اسلام، مثل موضوع مرد و زن و برتری مردان بر زنان و سوره نمیدونم آیه 33 و آیات دیگر، اینها، این مرد مجبور از دینش دفاع کنه، چون آخوند لباس بر تنشه به هر صورت. حالا رفته رأی انداخته به صندوق، هر کسی، آدمای مشهور یک میراث دارن، اصطلاحا میگوین لگسی. اجازه بدید که یک موسیقی اهدایی، یعنی در واقع از تبله دوست عزیزم ایرج یزدان پناه بیرون آمده، از کنم یه دوئتی است، فرهنگ شریف و حبیب الله خان بدیعی اگر اشتباه نکنم، گوش کنیم برمیگردیم خدمتتون با هم صحبت. هموطنان گرامی، در باب سید محمد خاتمی صحبت میکردیم و عرض میکردم که این شخصیت های مشهور معمولا یک میراث دارن و اون شناخته میشن، میگن لگسی. لگسی مثلا لگسی نادرشاه فتح هندوستان، حالا در کنارش متاسفانه کور کردن رضا قلی میرزا هم هست، اما لگسی بزرگ نادر، نادر در تاریخ فتح هندوستان شناخته میشه. لگسی آقای آلبرت اینشتین، تئوریش، نظرش، نظری نسبیتش. لگسی شاه عباس، امپراتوری ایران، ساختن اصفهان، شاه عباس کبیر که ما هنوز مدیون او هستیم واقعا، یعنی اون چه ملیت ایرانی میگوییم. حالا شنیدم یه آخوندی گفته است اون خاتمی هست، اونی که خاتمی، این خاتمی ها چه منحوس های نرزو. آقا چی میگید انقدر ملت و ملت و اینا، اسلام ها غافل از این که این ستون ملیت ایرانی و تاریخ این مملکت و فرهنگ این سرزمین در واقع تناورتر و نیرومندتر از آن است که به حرف یک شیخکی جا به جا بشود. قرار بشود شده بود. ایرانی بر مسیر اسلام هم نیستاد، رافضی شد. آقا رافضی که مسلمون نیست که پدر جان، که برو از مسلمان جهان بفرمایید ما ایرانی ها مسلمونی نیستیم الحمدلله. چگونه است که فقط ایران رافضی شده؟ رفضو. میگوید که باری این برکشیدن ایرانی و ایران زمین به عنوان یک امپراتوری به دست توانای شاه عباس کبیر انجام شده. هموطن، شهری ساخته در اون روزگار که اون در واقع جهانگر ایتالیایی میگوید هرگز ونیس ما به زیبایی اصفهان نیست. برکشیدن هنر، در واقع گسترش سیاست ایران در جهان، جنگ برای نجات کشور از دست عثمانی ها و اون یکی از کنن ترکان اون سو. پس لگسی شاه عباس در واقع اینجاییست که عرض کردم. لگسی شاه سلطان حسین اما بی ارزگی و بی لیاقتی اوست، که دو نفر سرگردنه بگیر به نام اشرف و عرض کنم اون یکی محمود با 7-8 هزار تا آدمه، که البته اونا به جان آمده بودن بیچارا از دست ستمی که رافضی میکرد به سنی. حالا اینو گفتم، یه چیزی هم یادم اومد، یه کسی یه پیراهن قرمزی میفرسته به ایران، حواس میکنیم میخریده چیزا بفرسته برای همشیره هاش، یه پیرن قرمز هم بعد زنگ میزنن بعد از 3 هفته، آقا عجب کار خوبی کرد. چی شده کار خوب؟ گفت آخه جشن عمر کشون داشتیم، قرمز میپوشیم. حالا شما فکر بکنید در یه مملکتی که 5-6 میلیون نفر اهل تسنن دارن زندگی میکنن، برادران ما هستن، عمر لباس میپوشیم، چوسفیل، معذرت میخوام، میگن چیزو میگن همین پاپکورن، چوسفیل درست میکنم، میکنیم میخوریم، اول آش آلو میخوریم، خیلیش من شرمسارم از این حرفا، ببخشید، چوسفیل روشون که باد ایجاد کنه، بعد میزنیم به کفل خودمون میرخصیم که عمر کشتن. فکرشو بکنید در ایران زمین قرن 21 انجور داستان.
خب آیا مسلمانی کاری میکنه؟ آقا مسلمان واقعی به رسول رو محترم میداره، همسر شما هرچی فوش میدن به عایشه. آقا مگه میشه چنین چیزی که شما به یک رسولی معتقد باشی؟ خب نیستیم، بیه ما ایرانی معتقد نیستیم و به همسرش فوش بدی، فوش رکیک، یا به یاران او. اینا بزرگترینه. اصلا داستان رافضی از اونجا آمد دیگه، زید ابن علی ابن الحسین، یعنی نوه امام حسین. بله درست میگه. اینا آمدن گفتن بیا بیرون، ما میایم بیرون قیام کنیم بنی امیه رو ساقط. رفتن و قبل از اینکه فرداش اینا جنگ بخوام بکنن و در واقع کودتا کنن یا انقلاب کنن، زید بی اندازه دلاور بوده. این شجاعت هایی ما به حسین نسبت میدیم باید به زید نسبت بدیم و به یحیی پسر او. دلاوران اونها بودن، نه حسین. حسین که دلیری نداشت که در مقابل اونها. باری رفتن گفتن که چهار نفر فرستادن که آقا برو ببین این چهار تا فوش میده به عمر یا به ابوبکر که ما حرفش قبول کنیم. گفتن آقای زید، این طرفدارانی که فردا قراره برای شما شمشیر بکشن، گفتن شما این چهار تا نسبت بد بده سپی بکن بوده. عثمان و ابوبکر اینا بزرگترین یاران پیغمبر بودن. خب چرا ایرانی؟ چون ایرانی مسلمون نشد، یه رافضیگری اختراع کرد و چسبید بهش که مسلمون نباشه و دوست نداشت، چون وطنش بیشتر دوست داشت، این وطنه رو اینا خراب کرده بودن. قرمز میپوشن، پاپکورن میخورن، نه اول مثل فرمولش آج، مثل باروت فشنگ میخونه که اول باروتش میذاری بعد گلولش بعد پشتش باروت دیگه. و چه ترانه ها و چه حرف های مفت مزخرف لاطائل، مایه ننگ. جنگ ها شد، خون ها ریخته شد بابت این داستان. اوه داستان همین داستان عمر کشون رو نمیدونم داره دست شیعیان و رافضی ها و از این قصه ها. باری برگردیم سر سخن. پس لگسی شاه عباس، لگسی شاه سلطان حسین بی ارزگیش. وقتی گفتن که اینها آمدن تا کرمان آمدن، اینها به عوض فرماندهی تعبیه سپاه، عرض کنم که انتخاب سپه سالاران لایق، نشسته چکار میکرده؟ آش میپخته، دعا میخونده، شکوایه مینوشتن، به امام زمان میشستن در آب که این آب بره به دست امام زمان بیاد نجاتشون بده. همه اصفهان مردن گرسنگی. گفت انقدر گرسنگی مردم مرده بودن و نان نبود. یک نویسنده میگوید، یک باری هم گفتم، من مأمور شدم برم جایی ببینم یه 4 کیلو آرد گندم پیدا میشه. رفتیم ببین عکس‌ها در کوچه ها میگذاشتیم در اصفهان. رفتیم یک نقشینه فروشی بود، نقشینه فروش همین مثلا انتیک فروش، خنزر فرزر فروش. رفتیم اونجا، چند چیز اونجا بود از این کیسه ها، ما فکر کردیم آرده، هجوم آوردیم باز کردیم دیدیم زر عباسیه، سکه های عباسی. گفت کسی هیچ توجه به این زر نکرد، چون ما غذا میخواستیم نه طلا. اینم لگسی شاه سلطان حسین. لگسی میرزا تقی خان کبیر، اصلاحات اوست، یکیش دارالفنون. لگسی دکتر محمد مصدق، ملی کردن صنعت نفت، بیرون کردن استعمار انگلیس از کل خاورمیانه، در واقع چون دو پایگاه داشت، یکی نفت ایران، یکی کانال سوئز. اون یکی هم به قول خود عبدالناصر در واقع به تقلید و بر اثر تشویق مرحوم دکتر مصدق شد، انگلیس‌ها رو بیرون کرد از کانال سوئز، چون این منبع درآمد بزرگی هم. لگسیش چی هست؟ لگسیش ملی کردن صنعت نفت هست. برکشیدن ایرانی، یعنی بازسازی غرور ایرانی. غرور ما بازسازی شد در زمان اون مرد بزرگ، 3 سال اندی هم بود. لگسی رضا شاه
راه آهن و خوزستان، این دو مهمترینشه به نظر من. بعضی هم بودن که لگسیشون فرار بوده، به معنی که میگفتن آقا دو سه تا دانشجو جمع شدن فرار. لگسی قوام سلطنه، موضوع آذربایجان، اینا لگسی آدما به این چیزا مشتهر هستن و مشهور هستن. این آقای خاتمی هم لگسیش خیانت و بی ارزگی، یعنی در واقع حالا علت این چیزا رو مطرح کردم خدمتتون این است که ما بی ارزگی رو در شاه سلطان حسین سراغ داریم. اونقدر هم این بی ارزه بود که کسی هم نمیتونست بهش کمک بکنه. این شاه سلطان حسین، اون سپهسالار معروف، هر شبت که فتح علی خان قاجار تولو، سپاه برداشت از خراسان، 3000 شمشیر زن دلاور آورد، یک شکستی هم داد به عرض کنم سپاه محمود. اومدن گفتن قربان این میخواد شاهی رو خودش بگیر، گفت بگیر بره برای ما جنگ نکنه. اونم 1000 تا هم کشته داده بود، 500 تا برداشت داد. باری پس ما چهره خیانت رو در کیانوری می‌دیدیم و چهره بی ارزگی رو در شاه سلطان حسین، هر دوتاش در سید محمد خاتمی جمع. آدم بی ارزه در واقع مردم نشناس بی تعهد که آمد و در واقع به مقامی رسید، مردم او رو رساندن که کمتر نصیب کسی شد ولی نداشت، اونی که می بایست نداشت. و شرش هم کم نمی‌کنه، عذرخواهی هم نمی‌کنه، بدبختی خودکشی می‌کنه. شاید آبروشه بخره. خب وقت ما هم هموطنان گرامی، ممنونم وارتان جان، مرسی. وقت ما هم در اینجا به پایان، 3 دقیقه به پایان مونده. خیلی خوب، من فکر کردم که تمام شد. 3 دقیقه وقت خیلی زیاده. باری این آدم ها همه رفتنی هستن. گفت بس بگردید و بس یک چند بیتی از یک قصیده سعدی خدمتتون بخونم. هیچ شعری در زبان فارسی مثل این قصیده که چند بیتشون بخونم در واقع ضرب المثل نشده. هیچ کنم از قصیده ها میفرماید بس بگردید و بگردد روزگار، دل به دنیا در نبندد هوش. ای که دستت میرسد کاری بکن پیش از اون، کس تو نیاید هیچ کار. بعد میفرماید که نام نیکو گر بماند زادمی، به کزو ماند سرای زرنگار. تمام این قضای رفتنی یک نام باقی میمانه واقعا. و چه انسان باید چه میزان تنگ نظر و ترسو باشه که نام نیک خودش رو خراب بکنه، با یک ننگی از این جهان بره، در حالی که نام و ننگ به وضوح ظاهر مقابل چشم است. آقا باید کنار مردم بیستاد، پشت کرد به مردم این آدم و خمش در این رژیم جنایتکار. اگر نمی فهمید یک مطلبی، این که در شهنامه ها آوردند رستم و رویینه تن اسفندیار، تا بدانند این خداوندان مرد که از بسی خلق است عالم یادگار. با بدان بد باش، با نیکان نکو، جای گل گل باش، جای خار خار. میبینی نماند برقرار، سال دیگر حیات یا کجا رفت اون که با ما بود پاره. تا اونجایی که میفرماید منجنیق آه مظلومان به صبح، سخت گیرد ظالمان را در حساب. وقت ما تمام شد هموطنان گرامی، با توجه با سپاس از توجه شما هموطنان و همزبانان و وارتان گرامی در اتاق فرمان، تا برنامه دیگر شما رو به خداوند بزرگ می‌سپارم. درود بر شما. جاوید ایران زمین، زنده باد آزادی.